آن دعا و گفتنی که باید در اسنای زیارت شخص مسلمان بگوید چی است؟ پیغمبر علیه السلام را وقتی که حضرت عایشه مادر مؤمنان پرسیدند که یا رسول الله اگر به زیارت خبرستان رویم چی گوییم؟ پیغمبر علیه السلام گفتند بگویید که السلام علیکم دیار اهل المؤمنین، انا ان شاء الله بكم للاحقون، يرحمنا ويرحمكم الله، در بعضی روایات يرحمنا المستقدمين منا والمستاخرين، السلام عليكم ديار قوم مؤمنها، و قبرستان وقتی که در آمدید برای آنها سلام عمومی دهید. السلام علیکم، یعنی برای شما از تمام آفات، درد و بلاها از جانب الله سلامتی میخواهم. دیار قوم مؤمنین، دیار مسلمان ها، این دلالت میکند که پیامبر خدا به حیات برزخ نیز دیار را اثبات کرد. دیار جمع کلمه دار حولی، در لغت عرب دار به معنای حولی، دیار یعنی حولی ها، دیار مکان. الله تعالی دنیا را دیار نامید، آخرت را دیار نامید، حیات برزخ را نیز دیار نامید. تلک دار الاخره، اون خانه آخرت است. دار الاخره و این خانه آخرت است. نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا، اون حیات آخرت است، حولی آخرت است، برای آنهایی که در دنیا کلانگری را نمیخواهم و فسادکاری را نمیخواهم، عاقبت حیات جاودانی جنت برای آنها است. در اینجا پروردگار حیات آخرت را دار نمید، حیات دنیا را در دنیا، حیات دنیا دار حولی اول دنیا نمید، و حیات برزخ این بین حیات دنیا و بین حیات آخرت حیات قبر است. چون پیامبر صلی الله علیه وسلم گفتند که این حولی یعنی حیات قبر بین حولی دنیا و بین حولی آخرت هست، بین دو حولی، بین دو دار است، حیات برزخ ولی اولی منزلت های آخرت هست، از دنیا بیرون است و منزله های ابتدای منزله های آخرت هست. خلاص وقتی که میگوید که دیار قوم مؤمنین، آنجا هم یعنی حیات است، علال خصوص مؤمن ها در آنجا جمع شدند، چون به قبرستان مؤمن مسلمان ها دیگر دین ها دفن کرده نشوند. باید دیار قوم مؤمنین ثانی میگوید که اینا انشاءالله بکن للاحقون، ما انشاءالله دیری نگذشته به شما پیوست میشویم، دیر نگذشته ما هم به نزد شما می آییم، چون از این موت جای گریز نیست، برای کسی در این دنیا کفالت از جانب شریعت نیست که در این دنیا زندگی کنه. و ما جعلنا لبشر من قبلک الخلد، یگان پیغمبر نبود، یگان کسی نبود که پیغمبر از تو پیشتر ما برای او حیات جاودانی وعده کرده باشه، گریز کرده باشه، همه آنها از دنیا گذشتند. بنابراین اینا انشاءالله بکم للاحقون، ما هم دیر نگذشته به نزد شما می آییم. این خطاب اهل قبور است، شخص مسلمان وقتی به زیارت قبرستان میرد مسنون است، سنت است که باید این دعای پیغمبر را بگوید، اینا انشاءالله بکم للاحقون، دیر نگذشته ما هم به نزد شما می آییم، فقط همین که بر وقت و پیشتر، شما بر وقت را آمدید، ما از قفا همین گونه پروردگار همین خواست است. یرحمنا و یرحمکم الله، الله تعالی ما را و شما را رحم کند، ما را و شما را رحم کند گفته. این دعا در حد در حالت در آمدن با قبرستان، شخصی مردم های ما از قبرستان گذشتن دعا میکنند، در حق موتا وقتی که به قبرستان در آمدید بعد دعا میکنید، در همین حالت هم اول خودتونه یرحمنا و یرحمکم الله، خدا ما را و شما را هم رحم کند.